خط تو و امثال تو را مقطوع میکردن. صدا تو تصویر مرا به خاطر بسپار، ما نیز تصویر چهره تو را به خاطر داریم. مردم، من و همرزبانم در ارتش تا آخرین نفس در راستای احقاق حقمان در کنار شما ایستاده ایم. مسئله اول و آخر عدالت آزادی میهن است. ما زن... درود دوستان، امیدوارم که هر جا که هستید سلامت باشید. در یک برنامه دیگه از سری برنامه های زاگرس با شما هستیم. از حمایتتون قبل از آغاز برنامه سپاسگزارم. خیلی از اونهایی که کنار ما هستن اصلا دوست ندارن که جلوی دوربین باشن و حتی اسمی ازشون برده باشه، اما با مشاوره های خودشون ما رو در بهتر شدن برنامه ها حمایت و یاری میکنن. امروز دو همراه داریم، دکتر حسن منصور اقتصاددان از بریتانیا و شهرام سبزواری از پرسنل ارتش اسبق ایران و پرسنل اسبق ارتش و همینجور کارشناس نظامی. مهمترین رویداد هفته حمله هوایی به ساختمان مجاور سفارت جمهوری اسلامی در دمشق که هم سیاست و هم اقتصاد رو در ابعاد مختلف تحت تاثیر قرار داد. محور این بحث همین مسئله است، با این تفاوت که از دکتر منصور خواستیم واکاوی بکنه در رابطه با اینکه سهم نظامی ها از بودجه، چه بودجه هایی که شفافن به نسبت و چه آنهایی که پنهان و پیدا از بابت دور زدن تحریم ها به جیب میزنند دارن. و صحبت از این قضیه فقط به این خاطره که ما بتونیم برآورد بکنیم آیا این پولی که از کیسه مردم صرف تروریسم و صرف حمایت از حماس و گروه های شبه نظامی دیگر مثل حزب الله میشه، اگر به سفره نظامی ها سرازیر بشه، آیا بیشتر برای امنیت و رفاه مردم مناسب نیست؟ با درود خدمت هر دو مهمان. درود قربان جناب محمدی گرامی و درود خدمت دوست تازه آشنا جناب سبزواری و آقای امیر شهرتی گرامی و نیز درود خدمت همه مردم گرامی ایران. خدمتتون هستم بابا. جادر منم درود بفرستم و خیلی خوشحالم دوباره در برنامه شما، برنامه زاگرس هستم، ویژه برنامه نیروهای مسلح. درود میفرستم به دکتر منصور گرامی و درود به ملت شریف ایران که بارها شاهد هستیم چجوری مبارزات خودشون رو نشون میدن و نافرمانی های خودشون. در خدمت سپاس از هر دو همراه گرامی. جناب آقای دکتر منصور، رقمی رو که سپاه پاسداران از اقتصاد ایران سالیانه دست کم جا به جا میکنه واقعا نامشخصه. هرچه که حدس و گمانه. پول نفت، میعانات گازی، دلالی بابت پولشویی ها، کالاهایی رو که هر کدام قیمت‌های مشخص و معینی در بازار دارن اما واردات اونها به ایران برای سپاه پاسداران نان و آب جداگانه‌ای داره، رانت‌هایی که از بابت جابجایی پول‌ها و تبادلات ارزی می‌گیرن، اینها مسائلی است که خیلی پروژکتور روش نیافتاده. به نظر شما چه میزان برآورد میشه کرد از این پولی که سپاه پاسداران بی سر و صدا از ایران می‌کنه؟ بله، همونطوری که خودتون اشاره فرمودید اینا در ارقام رسمی بازتاب پیدا نمی کنند. یعنی ما از اونی که در بودجه اعلام میشه به عنوان سهمی که به سپاه پاسداران داده میشه اون رو میدونیم. در کنار اون مثلا 4 میلیارد یورویی که واگذار میشود، میعانات گازی که در اختیارش قرار میگیره و بعد از اون فعالیت هایی که سپاه پاسداران در دور زدن تحریم ها انجام میده، یا درآمد های بنیاد های نظیر خاتم الانبیا و نظیر اینها، یا اون اسکله هایی که بیش از 30 اسکله غیر مجاز در اختیار خود دارن، در نتیجه بدون گمرکات وارد میکنن و در بازارهای انحصاری میفروشن، یا دسترسی که به ارز ارزان قیمت دارن در حالی که تجار ایران به اون ارزها دسترس ندارن، اینا ارقامشون نامشخصه. ولی شما نسبت اینها رو میتونید ببینید به این معنی که شما در رقم کل بودجه که بودجه ایست بسیار بسیار مبسوط بزرگ،
یعنی حدود بیش از 80% تولید ملی رو در بر میگیره. این نشون میده که نفس اقتصاد حکومتی و دولتی نفس مردم رو میگیره و جایی برای تنفس بخش خصوصی و مردم باقی نمیگذاره. در نتیجه از 100 واحد بودجه در واقع در همون بودجه‌ای که دو قسمت داره، بودجه نهادها و بنیادهای دولتی و بانکهای دولتی و بخش بودجه اداره مملکت، حدود 60% کل بودجه در واقع زیر نظر رهبری نظامه که از حسابرسی مجلس هم معافه، عملا رسیدگی انجام نمیگیره. در نتیجه اینا جعبه تاریک نظامند و ما اطلاعاتمون از کنم در اونا به طور مستقیم نیست. باید برآورد بکنیم که موضوع چیه و در نتیجه این بازارهایی که در اختیار اونا قرار داره عموما بازارهای انحصاری هستند و در نتیجه رقابتی در اونها وجود نداره و می توانند به هر قیمتی که توانستن بفروشن و ارزهای کشور رو به صورت ارزهای ترجیحی و غیر اون در اختیار خود بگیرن. به این ترتیب این مسئله حدس و گمان متاسفانه، فقط می دونیم که سهم بسیار بزرگی از اقتصاد کشور در اختیار سپاه پاسداران، بدنه سپاه پاسداران که عملا اونا دسترسی ندارن، در واقع رهبران سپاه پاسداران قرار دارن و اینها از رهگذر این امکاناتشون عملا بدل شدن به دلالان تحریم و همین ها هستن که در ادامه تحریم ها سود دارن و در نتیجه اجازه نمیدن که کشور گام هایی رو در جهت اصلاح سیاست های ماجراجویانه خود برداره که بلکه بتونه تحریم ها رو تسهیل بکنه، کمتر بکنه. به این ترتیب این اصل قضیه است. ولی در اینجا وقتی از نیروی نظامی صحبت میکنیم قطعا باید تفکیک بکنیم سپاه و مجموعه های زیر مجموعه سپاه رو و ارتش رو، ولو که ارتش نیز زیر نظر سپاهه، ولی در واقع ارتش نیروی نظامی فرزندخانه نظامه، اون یکی عملا مورد توجه نظامه و عملا اختیار ارتش را هم در موارد جدی در اختیار سپاه پاسداران قرار دادن. آقای سبزواری، دکتر منصور به یک نکته اشاره کردن که ارتش فرزندخانه نظامه و خب فرزند تنی رو احتمالا سپاه پاسداران میدونن. آقای خامنه‌ای هم از این بابت پرهیز نداره، همواره این رو در عملکرد خودش یا برخوردها یا گاهن بعضی از سخنرانی ها گفته که نیرویی که بهش انقلاب میتونه متکی باشه سپاه پاسداران. قبل از اینکه پرسش رو از شما بپرسم، یک ویدیویی رو تماشا بکنیم، برگردیم به استودیو. آقای شرحتی، ویدیوی S1 بست باشه. اگر یک تار مو ما صداش رو نداشتیم، ایرانی آقای شهرتی صدا رو بسته کم شود، میگه تو این ویدیو شهرام میگه پشم کار که تو میریزیم شما که صدا رو بسته. من دیدم این تهدیدات جدیست، ما جنگ لفظی نمی کنیم، همه چیز را به میدان عمل واگذار میکنیم، پیش میرویم مطمئن و قدرتمند. ما بر همه منافع دشمنانمان مسلطیم، همه جا زیر دید ماست و اگر لازم شود زیر تیر ماست. این پیام واسمو زدن ما بیایم یکیم که وارد جنگ شروع کنیم، یک جنگ تمام عیار راه بندازیم. خب این که مثلا بیایم شروع بکنیم پایگاه های اینا رو بدون چیز بزنیم، اونا هم درگیری شروع بشه، بالاخره زد و خورد سنگینی و حالا مثلا فرض بکنید که یه جنگی حالا بگیم یک ماهه،
این منطقی بود، یعنی ما به نتیجه می رسیدیم، خب بالاخره درگیر می شدیم، بسیاری از اونا کشته می گرفتیم، اونا هم می اومدن، مثلا یه 10,000 نفر 15,000 نفر هم از ما مردم عادی و نظامی کشته می دادیم، یه کشورم یه آسیبی می دیدی بالاخره در 15 سال 20 سال عقب می بود. این خب منطق نداره، بالاخره مسئله موقعی که می شدن دور هم، این نتیجه خوبی نیست برای ما. هم سلامی رو شنیدی در مورد اینکه اگر یکی از نیروها در واقع مو از سرش کم بشه کرک و پشم دشمنان رو می‌ریزیم، اما ویدیوی بعدی که مربوط به ادعاهای فرمانده سپاه در واقع فرمانده نیروی هوافضایی سپاه پاسداران بود حاجی زاده، صحبت از عقب نشینی و اینها کرده در مورد اینکه لزومی نداره حالا چند تا موشک بزنیم و جنگ راه بندازیم، این دو تا با هم متناقضه. صحبت اینجاست جمهوری اسلامی موجی از انتقام سخت رو از سنوات گذشته تا به امروز را انداخته در مقابل آمریکا یا حملات اسرائیل، ولی در عمل حتی امروز هواداران دو آتشه نظام هم صحبت از استیصال میکنند، حتی نظام رو متهم میکنند به اینکه محاسباتتون غلط بوده و انقدر نزدید که یکی یکی پس از دیگری میخورید. از نظر نظامی فکر میکنید جمهوری اسلامی با چه موانعی برای این انتقام سخت که هی بعدش رو میده روبرو؟ خب من از اونجای شروع کنم که نکته خیلی خوبی رو جناب منصور رو بهش اشاره کردن به عنوان فرزند ناخوانده، ولی یک تصور میتونم بگم بر اساس گفته‌ها هست که اینکه ارتش زیر نظر سپاه، نه ارتش زیر نظر سپاه نیست، اگر بود در اون اتفاقاتی که افتاد هواپیمای 752 خیلی فشار آوردن، اون سه روزی که زمان خریدن برای اینکه اعلام کنن چه سیستم پدافندی هواپیما رو زده، فشاری بود که تو سطوح فرماندهی به ارتش می آوردن ارتش بپذیره و نپذیره. و اینکه ارتش میخواد ادای سپاه رو در رده فرماندهی اصلا شکی درش نیست، حتی بدتر از اون، امروز ارتش رو کردن حسینیه و جوری دارن ادای سپاهی ها رو در میارن که از سپاهی ها بدتر، یعنی خیلی سعی میکنن خودشون رو فرزند نظام معرفی کنن و دل سپرده و سرسپرده نظام در رده فرماندهی معرفی کنن، ولی در عمل اینجوری نیست. در عمل میبینیم هر جایی که منفعت مالی برای سپاه داره ارتش رو از اونجا رانده، از خلیج فارس بگیرید تا اون 2,000 هکتاری که از ایران رو گذاشتن در دست طالبان، امروز اونجا میخواستن کشت مواد مخدر را بندازن چون جزو حاصل خیز ترین زمین های اون منطقه است که پشت دیوار مرزی مونده، و من نمیتونم بپذیرم به عنوان یک نظامی که دیوار مرزی رو اینا 2,000 هکتار عقبتر بکشن و زمین هایی که حتی مزار سنتی اهالی اون محل مونده پشت دیوار و نمیتونن برن مرده هاشون رو ببینن، زمین های کشاورزیشون مونده پشت دیوار، ارتش رو از اونجا روندن، ارتش الان خلیج فارس روندن اوردن تو دریای عمان و سواحل مکرون، از این ور از بالا هر جایی که شما ببینی میشه قاچاقی کرد، میشه پولی جابجا کرد، میشه اون اقتصاد سپاهی رو در دست گرفت، ارتش رو روندن. این نشان دهنده اون تضاد هاست که بین حتی بین فرماندهی ارتش و سپاه وجود داره، ما میتونیم روش برنامه‌ریزی درستی داشته باشیم. آقای سلامی که برگشت گفتش که اگه مثلا موشک بزنن یا هر یک مو از سر یک ایرانی کم بشه، بله ایشون میگه یک مو از سر ایرانی کم بشه، ولی باید ببینیم تعریفی که ایشون از ایرانی میکنه چی؟ ایشون اصلا ایرانی هست یا کیو ایرانی میدونه؟ این مشکل ما با اینا اینه که اینا اشغالگرن، موکه خیلی کم شده، جای جای سوریه و غزه و لبنان این همه عوامل سپاه پاسداران رو زدن و ناکار کردن و نابود کردن، دیگه یواش یواش مونده فقط داخل مرزهای کشورم بزنن که زدن، اگه فخری زاده رو نزدن، اگه اون یکی رو نزدن، این همه عوامل سپاه پاسداران داخل کشور زدن. اینا شعارهایی که برای تیروبون میگن مردم و دلخوش، مردم که نه، اون دسته از اینایی که مثلا با این حرفا هیجانی میشن و
اون آرامش رو میگیرن. ببین نقش پلیس خوب، پلیس بد رو دارن بازی میکنن. یکی میاد میگه من اقتدار دارم، چنان صحبت میکنه که مثلا همچین میزنیم و کنف یکونتون میکنیم، یکی دیگه میاد میگه نه ما باید عقب کشیم. ولی اگه یه نگاه اجمالی بکنی، طالبانی که نه ارتش درستی داره نه به قول معروف میشه روش حساب کرد، میاد رئیس جمهورشون رو مسخره میکنه و دبهای زرد میگیرن میچرخن. و امروز هم درگیری مرزی ما با طالبان داریم سر همون 2000 هکتار زمین ایران و بقیه جاها، هر موقع دلشون میخواد یه نیشی دارن به کشور عزیزمون میزنن، به ملت میزنن و اینا هیچ پاسخی نمیدن. عرضه گرفتن یه حقابه رو ندارن. این اولدروم بولدروم ها فقط جنبه نمایشیه به نظر من. شما ببین یه ذره ببینید پایین‌تر، پاکستان مگه همین ماه گذشته به ایران حمله نکرد؟ دو ماه گذشته حمله هوایی کرد، 12 نفر از بلوچای عزیز ما جانشون رو تو اون حمله هوایی به خاطر ماجراجویی سپاه پاسداران و این انتقام سختی که شما میفرمایید از روز اول 1 و 2 و 3 فقط انتقام از ملت ایران بود نه از عواملی که بهشون حمله کرده بودن، 12 نفر کشته دادیم ما. 12 نفر کشته، ولی یه پاسخ حتی یه تهدید دیپلماتیک هم نبود، فقط سفیرش رو صدا کرده گفتن این کشور دیگه جایی نداره. نه یه ذره میریم عقبتر، ناوچه دماوند رو مگه نزدن توی دریای خزر؟ 3 تا تکاور هم اونجا شهید شدن، تکاور دریایی. درست فردای روزی بود که روحانی روز قبل این بود که روحانی فرداش میخواست بره توی اجلاس سران نمیدونم اون همسایه های دریای خزر شرکت کنه، دریای مازندران، و رفت سهم ایران رو کلن بخشید و اومد نافچه دماوند رو زدن غرقش کردن، بعدم ایشون رفت خیلی راحت همه چی رو بخشید و اومد کنار. این اولدروم بولدروما صدات بسته است حامد جان. مشکل به نظرت از نظر نظامی مشکل دارن یا کمبودهاشون کجاست که یک پاسخ کوبنده؟ ببین ما یه ارتشی داریم که الان ارتش فرق نمیکنه، کلیه نیرو ارتشی داریم که فوق العاده پیره، بعد اومده با ظاهر سازی یه یگان امروزی داره نشون میده. مثلا تی 72 های زمان جنگ اومدن 4 تا از این پلیمرا و فلان اینا دور و برش بستن، اسمش رو گذاشتن تی 72 ارتقا یافته یا تی 80. ببین این زمان شاید برای دوربین تلویزیون قشنگ باشه، تو نمایش قشنگ باشه، اسمش هم عوض کردن شده تانک کرار رو نمیدونم فلان و فلان فلان، ولی موقعی که عمل برسه اینا کارایی نداره. همونجور که الان میبینیم روسیه تو باسلاق و اوکراین گیر کرده، این ارتقایی که اینا میدن کارایی نداره. وقتی هم که شما بیایش سلاحی داری مثلا مثل همون پهباد 136 که شاهد 136 میبینی یه کارایی داره، میتونی سرنوشت جنگ تو عوض کنی یا میتونی زیاده خواهی های ترکیه آذربایجان، جمهوری آذربایجان عرض میکنه، وقتی میتونی اونا رو یه ذره کنترلش کنی، دست خودت رو باز میکنی میبخشی بین اون. امروز میبینیم امارات داره پیشرفته ترش رو میزنه و اصلا وارد این چرخه شده که پهباد انتحاری بزنه به همون فرم و شمایل شاهد 136. قطعا دیگه این سلاح برای تو کارایی نداره چون شناخته شده است و میتونن علیهش اقدام کنن. چیز دیگه نداری، هواپیمایی که نداریم، ناوگان هوایی ما مال 40 سال پیشه، نسل سوم و چهارم دیگه آخرشه، نسل چهارمون هم میدونی که فقط F-14 هست، جنگنده ای نداریم که بتونه حتی با فقط افغانستانی که از نظر هوایی از ما یک کمی ضعیف‌تره، ولی بقیه همسایه‌مون از نظر هوایی قد نیروی زمینیمون تجهیزاتش فوق العاده فرسوده است. اینکه شما موتور تراکتور یا موتور نیسان رو برمیداری میذاری روی یه شاسی میکنیش هامر که هامر نمیشه که، میدونی چی دارم بهت میگم؟ اینا دارن مردم رو فریب میدن، یه ظاهری درست میکنن، میخوان مثلا قدیما میگفتن گنجشک رو رنگ کنن جای قناری به ملت بفروشن. خب نمیشه اینجوری که ما نمیتونیم بریم به جنگ مثلا کسی که خیلی گند. بعدم شما با موشک مگه چی کار میتونیم کنیم؟ تا بخوای موشکاتو شلیک کنی قطعا مسافتی که طی میکنه، امروز دیگه دنیای دیروز نیست،
رهگیری میشه، بین راه زده میشه. چند تاش مگه حسابات جناب آقای دکتر منصور، صحبت های شهرام سبزوادی رو شنیدید؟ به طور خلاصه میگوید یکی از عواملی که جمهوری اسلامی نمیتونه وارد اجرا یا عمل کردن به اون شعارهای انتقام سخت و تلافی محکم و اینها بشه، بعد بنیه نظامی اونه. در مورد مسائل اقتصادی دیدیم موشک در واقع بمب روی ساختمان مجاور کنسولگری جمهوری اسلامی یا سفارت بود، هر چه که بود، در سوریه خورد، قیمت دلار در تهران نزدیک 65,000 تومان رسیده. شما چطور ارزیابی میکنید مسائل اقتصادی چقدر بازدارند است در عمل جمهوری اسلامی به وعده انتقام سخت؟ بله، ملاحظه بفرمایید، جنگ به عنوان یک عملیات بسیار بحرنج حرفه‌ای بسیار هم گران قیمتی، یعنی خود هزینه های جنگ بسیار بسیار سنگینه و بعد هزینه ای که روی اقتصاد ملی از ذر تخریبش وارد میکنه این نامعلوم و بسیار گسترده است. اما برای وارد شدن در یک جنگ نیازمند یک اقتصاد بسیار نیرومند و ذخایر مالی بسیار گران که پشت اون قضیه در واقع تسلیحات مدرن امروزی لازمه. جمهوری اسلامی خودش رو در معرض محدودیت های بسیار بسیار سنگین قرار داده تا یه مدت ها. در نتیجه اقتصاد ایران به شدت فرسوده شده است، ناوگان های حمل و نقل ایران بسیار فرسوده است، کارخانجات و تکنیک های اونها همه مال عهد قدیمه، در نتیجه اینا قابلیت رقابت ندارد. شما مثلا ببینید همین صنایع خودروسازی ایران رو که به هیچ وجه توان این رو که بتونه خودرو بسازه و در بازارهای جهان وارد بشه این رو نداره. اما وضعیت اقتصادی ایران در نفس خودش بسیار بسیار تراژیک و غم انگیزه، یعنی از زمانی که جمهوری اسلامی بر سر کار آمده تا به امروز حجم اقتصاد ایران با قیمت‌های ثابت 2.7 برابر شده، در حالی که جمعیت بیش از این رشد کرده. معنای این سخن این است که سهم سرانه هر ایرانی کاهش پیدا کرده. در همین مدت 45 سال در سطح جهانی طبق آمارهای رسمی اعلام شده از سوی منابع آماری جهان حجم معیشت کشورهای جهان به طور متوسط حدود 4 برابر شده، یعنی سفره مردم به طور متوسط حدود 4 برابر، در بعضی از کشورها نظیر کره جنوبی 6.5 برابر، در چین 17 برابر شده در همین مدت. در یه جمهوری اسلامی از 1 برابر کاهش پیدا کرده. به این ترتیب اقتصاد واقعا در وضعیت اسفناکی در ایران جمهوری اسلامی. و برگردم از این مسئله به مقوله پول ملی و دلار به عنوان نماینده ارزهای خارجی. ببینید یکی از حساس ترین معیارها برای سنجش کارایی یک نظام قدرت خرید پولشه، یعنی شما اگر کارآمدی داشته باشید بهره‌وری بالا میره، پروداکتیویتی بالا میره در اقتصاد، در نتیجه به ازای مقدار داده هایی که وارد سیستم اقتصاد میکنید ستانده بیشتری دریافت میکنید. معنی این سخن رشده. جمهوری اسلامی از این مقوله کاملا بری است، یعنی در اونجا بهره‌وری در حدود صفر باقی مانده، اندکی در بعض موارد بالای صفر، ولی در واقع در رشدش در حد صفر باقی مونده. به این ترتیب رشد اقتصادی بسیار بسیار ناچیز، تا جایی که حتی تلافی افزایش جمعیت رو نمی کنه. اما برگردم به این نرخ دلار. نرخ دلار من بارها اینو توضیح دادم، تکراری میشه ولی در این برنامه عرض نکردم. ببینید دلار مثل هر ارز دیگری یک ارزش داره و یک قیمت داره. ارزشش بستگی به قدرت خریدمونه. این رو میشه اندازه گرفت، یعنی یک سبد کالا، سبد استاندارد کالای بانک مرکزی رو که حدود 370 قلم کالاست چند دلار میخره، اون چند دلار رو چند تومن خرید میکنه. این قابل سنجشه.
اگر این رو بسنجیم امروز در حدود 60,000 تومان 55,000 تومان 50,000 تومان معادل یک دلار خواهد شد. اما قیمت دلار میتواند از ارزش دلار یعنی قدرت خریدش بسیار بالاتر بره. این بستگی به عرضه و تقاضای دلار در بازار داره. وقتی به این قضیه میرسیم اینجا لازم است که به ساختار عرضه توجه کنیم و به ساختار تقاضا توجه کنیم. ساختار تقاضا چه کسانی دلار رو میخرن؟ وارد کنندگان، احیانا مسافران، احیانا دانشجویان و چند قلمه دیگر. عمده قضیه واردات کشوره. ولی اونایی که ارزو میفروشن کیان؟ ارز فروشنده یک خود دولت یعنی بانک مرکزی و دیگری بخش خصولتی نظر کرده همین حکومت یعنی خودروسازان، یعنی پولادی ها، یعنی دارندگان معادن فلزی و انواع معادن دیگر. خب اینا دارندگان ارزن که در بازار میفروشن، اینا رو خصولتی ها. حدود نصفی از ارز کشور زالانه، تعلق داریم به این بخش به اصطلاح غیر نفتی که مال خصولتی هاست، اون یکی بخش مال دولته. سال گذشته طبق آمار رسمی حدود 110 میلیارد دلار ارز باید برای کشور وارد میشد در برابر صادراتش. از این 110 میلیارد حدود 45-50 میلیارد دلارش مال بخش خصولتی بود، بقیه مال بخش دولتی. خب اینها در فروش این ارز در بازار، چون بازار رقابتی نیست بلکه انحصاری و مافیایی است، اونی که مال بانک مرکزی است که انحصار و دولته، اونم که مال اون یکی بخش، اونم بازار مافیایی است. در نتیجه هر دوی اینها انگیزه دارند که این دلار رو به گرانترین قیمت بفروشن. دلار دولت با این انگیزه که کسری بودجه خود رو ترمیم کنه و بخش خصوصی خصولتی با این انگیزه که سود بیشتری به دست بیاره. در نتیجه هر بهانه ای که به دستشون بیاد نظیر یک ناامنی منطقه‌ای، این سبب جهش می شود. از سوی دیگر چون احساس ناامنی نااطمینانی در جامعه بالا میره، خواه و ناخواه انتظار تورمی سبب می شود که بازار بیشتر خریدار بشود و قیمت دلار رو بالا ببره. در نتیجه یک شکاف بین ارزش دلار و قیمت دلار وجود داره. اونجاست که میگیم هر دوی اینا دارن به سوی بالا میرن. از یک سو چون پول ایران تورمی بالای 40% داره، سالانه باید حدود 35-45 درصد از ارزش دلار در برابر ارزهای دیگه کاسته بشه. و از سوی دیگر چون فروشندگان انگیزه دارن که اینو به گرانترین قیمت بفروشن، در نتیجه هم ارزش ریال پایین میره و هم قیمتش در باز در مقابل دیگر ارزها بالا میره. نتیجه این است که امروز ما خبر 65,500 تومان رو برای دلار داریم. سپاس از شما. جناب آقای شهرتی، قبل از اینکه من پرسش رو از شهرام سبزواری بپرسم، نیاز داریم به این که صفحه اول روزنامه فرهیختگان رو ببینیم با همین فولدر. صحبت از این میکنه که محو اسرائیل و یا انتقام سخت یک خواسته تمام عیار ملی است و به نفع منافع ایران. اگر بتونیم صفحه اول این رو ببینیم بسیار خوبه. تقلیه به اسم فرهیختگان و تا این فایل آماده میشه، سال 1944 کمتر از یک سال قبل از اینکه هیتلر خودکشی بکنه و کار جنگ تمام بشه، 15 عملیات ترور علیه هیتلر از طرف بلندپایه‌ترین افسرانش برنامه ریزی میشه. عملیات شکست میخوره، اما سرهنگ استفانبرگ که یکی از طراحان اصلی این عملیات بوده، در توجیه این که چرا ضروری است هیتلر رو به عنوان پیشوای آلمان نازی از بین ببریم، صحبت‌هایی میکنه مبنی بر این که دیگه بحث فقط نجات آلمان نیست، مسئله نجات بشریته و
وعده هایی که پیشوا داده هر کدام بلای جان مردم شده. یهودیان رو قربانی کرده، آلمانیان رو قربانی کرده، مردم رو قصد رو قارت کرده. و به هر حال خود همین عملیات بخشش مربوط به ریزش بلندپایه‌ترین نیروها و همینطور بدنه در داخل ارتش قدرتمند آلمان آن زمان بود. آن چیزی که آنهایی که علیه هیتلر دست به یک کودتا یا یک عملیات خرابکارانه زدن، نجات آلمان بود. در واقع روحیه ملی‌گرایانه داشتن در مقابل خود هیتلر که او هم شعارهای ملی‌گرایانه می‌داد. امروز به نظر میرسه که جمهوری اسلامی در قضیه سوریه تلاش مضاعفی میکنه تا حضور نظامی خودش رو اونجا با روحیات ملیگرایانه تطبیق بده و از طرفی اخیراً سازی زده میشه مبنی بر اینکه حتی محو اسرائیل هم یک خواسته ایرانی ملیگرایانه است. آقای شهرتی اون فایل رو آماده داریم فرهیختگان رو؟ نداریم. خب ویدیوی والکوره اپریشن رو پخش بکنیم. Execution of Jews. My duty as an officer is no longer to save my country, but to save human lives. I cannot find one general in a position to confront Hitler with the courage to do it. Gonna stop it, sir. کلید واژه‌هایی رو که نقش فیلمی بود، فیلمی مثلا یه تام کروز از روی همین عملیات ساخته شده بود. کلیدواژه هایی رو که در واقع او تحریر میکنه، استفاده میکنه ازش، نجات آلمان دیگه نیست، نجات مردم از دست پیشوایی که بی‌شباهت با پیشوای جمهوری اسلامی نیست. ضمن اینکه امروز یحیی رحیم صفوی یک سخنرانی داشته و گفته ما اصلا اسرائیلی ها رو آدم نمیدونیم. دلیل اینکه انقدر دوست دارن رنگ و بوی ملی بدن به این تهدیدات، چه در حضور نظامی در سوریه، چه انتقام از اسرائیل، و این همه فرمی که شبیه هیتلر گرفتن رو در کجا میبینی؟ چه ضرورتی برای اون؟ خب عرض کنم خدمت شما، وقتی که یک نیروی ایدئولوژیک پیش میره تا حدی که دیگه ایدئولوژی توی خود سیستم خریدار نده. ببین اینی که شما میفرمایید که ملیگرایانه، اینا زمانی دست رو به ملی آوردن که دیگه مدافعین حرم معنا نداشت. اون جلوه‌ای که ساخته بودن به عنوان اینکه شما میرید نمیدونم حرم فلان رو محافظت میکنید، این کار میکنید، قدس آزاد میکنید، الان این سوال پیش اومده تو بین نیروها پیش اومده که چرا باید اصلا این کار رو بکنیم، چرا اصلا باید بریم مثلا از حرم ما محافظت کنیم. بحث همین حفاظت از خانواده بشار اسد اومد. اینا اینجوری رو آوردن به ملیگرایی که گفتن اگر شما مثلا اسرائیل رو در سوریه متوقف نکنید یا مثلا در کشور خودش متوقف نکنید به ایران حمله میکنه، یا مثلا داعش رو اگه اونجا سرکوب نکنید به کشورمون حمله میکنه. از اون عرق ملی ایرانی ها اومدن استفاده کنن برای اینکه چیکار کنن؟ تحریک کنن نیروها رو تا خواسته ها و سیاست های این رژیم رو پیاده ریزی و پای ریزی کن، اجرایی کن. ولی در صورتی که الان اونم جواب نمیده، دقیقا زمانی رسیده که میدونن از واژه های ملی برای فریب دارن استفاده میکنن، برای پولشویی، برای فساد، برای رسیدن به خواسته ها، ماجراجویی هایی که خود سران این نظام داره. در صورتی که
ما اگه جلوتر بریم میبینیم ریزش ها دارن همه و همه اظهار میکنن، بخش زیادی از مردم و حتی حامیان رژیم دارن میگن چرا باید بجنگیم، چرا باید مثلا ما باید هزینه بدیم در غزه و در لبنان تونل ساخته بشه. و اگه دیده باشی کلیپ هایی میاد بیرون، انتقادی میاد بیرون که آقا جون شما رهبر ایران نیستی، رهبر نمیدونم غزه و یمن و فلان هستیم، کودک ایران تو زباله ها داره میگرده، بعد هزینه نمیدونم ماجراجویی و جنگ یمن و غزه و اینا رو بردوش ملت ایرانه و شکست اقتصادی که امروز وجود داره، این هزینه تورمی که امروز وجود داره، این مشکلاتی که تو بدنه نیروهای نظامی خصوصا مشکلات معیشتی که وجود داره از همین ماجراجویی و این جنگ تقریبا میشه گفت 40 ساله جمهوری اسلامی داره مردم دارن میبینن و زده میشن دیگه. رو آوردن به دیکتاتوری و هیتلری که با همون ادبیات صحبت میکنن و دم از ملیگرایی میزن. یه جایی میرسه پرسنلی که واقعا ملیگرا هستن میبینن تصمیمات فرماندهان به ضرر ملیت کشور هست، به ضرر تمامیت ارضی کشور هست. این راهی که دارن میرن تمامیت ارضی کشور و ملیگرایی رو به نابودی میکشه. اونجاست که اونی که برای ملیگرایی رفته، برای اینکه اون هدفش محافظت از ملت و کشور ایران بوده به اون نقطه نمیرسه، قد علم میکنه بر آفتی که به عنوان فرمانده بالا سرش گذاشتن مثل رحیم صفوی و سلامی و ایکس و ایگرگی که امروز وجود دارن و ماجراجویی هاشون تمامیت نداره. در خدمت هم مثل روز روشنه که جلسه ای که در ساختمان مجاور سفارت جمهوری اسلامی در دمشق برگزار میشد لو رفته که مورد هدف هواپیماهای منتسب به اسرائیل قرار گرفته، بار اول هم نیست. اما خب یک سری از تحلیل ها میگوین این لو رفتن ممکنه خصوصیات ملی یا انگیزه های ایرانی شده نداشته باشه و چه بسا معامله‌ای باشه در بالاترین رده های حکومت برای خلاص شدن از شر سردارانی که مزاحم معاملات پشت پرده جمهوری اسلامی هستند، بخواد با غرب کنار بیاد و سرداران مزاحم اون هستند و گرا داده شده بهشون که اینا حذف بشه. به هر سناریوهای امنیتی پیچیده است. اما آنچه مسلمه از صحبت ها برمیاد که جمهوری اسلامی خیلی هم تعارف نداره با هواداراش. اگر لازم باشه که بگویند حتی حمله به اسرائیل یا انتقام سخت مصلحت نیست، کم نمیگذارن. همچنان که ائمه جمعه در این یک هفته گذشته این رو بیان کردن، علی خامنه‌ای عادت داره که سرداران خودش رو تحریک میکنه، با جو و فضایی که اطراف اونها میسازه از طرف تبلیغات اونها رو بزرگ میکنه و قربانی نظام. آقای شهرتی فایلی هستش به اسم F1، این رو ببینیم. قبل از کشته شدن قاسم سلیمانی در اون حسینیه بیت خامنه‌ای چه روزخانی و چه جلال و شکوهی برای او درست کردن و بعدش چه اتفاقی برای قاسم سلیمانی افتاد. را فرش محرم می کند بال جبرائیل، را فرش محرم می کند دست سردار حسین، عقبی ها شر اسرائیل را جمع می کند، شر اسرائیل را وابنو امائك نزلوا بك وأنت خير منزول به، اللهم إنهم محتاجون إلى رحمتك
وأنت غني عن تعذيب عبادك. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عنهم. اللهم إنا لا نعلم منهم إلا اللهم إنا لا نعلم منهم إلا خيرا اللهم إنا لا نعلم منهم إلا خيرا وأنت أعلم بهم منا. اللهم صل على محمد وآل محمد. آقای شهرتی، عکس N1 و N2 رو نشون بدید. علی خامنه‌ای در سالهای گذشته برنامه‌اش چی بوده؟ نمازخوانی بر سر تابوت فرماندهانی که هر کدوم از اونها آرزوی این رو داشتن که یا اسرائیل رو محو بکنن و یا رفته بودن در خط مقدم که در قدس شرایطش رو فراهم کنن برای نمازخوانی. محسن حجاجی، جوانی که میگفت در سوریه هستن که حجاب نره، صیاد شیرازی، قاسم سلیمانی، عکس دیگری هست مربوط به نمازی که بر سر تابوت سردار زاهدی خواند یکی دو روز گذشته، و همینطور نمازی که یکی دو ماه قبلش بر سر رضی موسوی فرمانده لوجستیک سپاه پاسداران و همینطور سایر نیروها. جناب آقای دکتر منصور، صحبتی که شما در بخش ابتدایی برنامه کردید دقیقا صحبتهایی است که مردم حالا به زبان خودشون بر اساس آن چیزی که میبینند در شبکه‌های اجتماعی ابراز میکنند. در توییت آقای شهرتی اگر زحمت بکشید نشون بدید، بارهای تی یک و تی دو، جوانی نوشته در شبکه اجتماعی ایکس، بنویسید دلار 64 هزار تومانی، بخوانید خداحافظ موبایل، خداحافظ لپتاپ، وسایل خونه، ماشین، و در نهایت خداحافظ جوونی و زندگی. دکتر رضا تقی‌زاده، تحلیلگر سیاسی و روزنامه نگار، نوشته اگر تنبیه اسرائیل رو به آینده موکول کنید، نگرانی ها و به هر حال شرایطی که پیش اومده قیمت طلا و دلار رو افزایش میده، سقوط بازار بورس رو داره. اگر توان ندارید خفقان بگیرید، اگر میتونید که انتقام بگیرید. و جوان دیگری نام آرزو نوشته خلاصه زندگی دهه 60 ها، کودکی، جنگ، نوجوانی، مشکلات اقتصادی پس از جنگ و ماراتون برای کنکور و کار، اوج جوانی، ازدواج های اشتباه و زندگی اجباری و طلاق و میانسالی، پیگیری قیمت سکه و طلا و حس فقر، وای به حال پیری. به عنوان یک اقتصاددان مسئله رو به صورت کلان بررسی کردید. سفره مردم تکلیفش چه میشه؟ با این وضعیتی که پیش آمده جنگ بشه بدتر، جنگ نشه، ناامیدی از آینده. بله. ملزم می‌فرمایید از یک سو در ایران رشد متوقف، از سوی دیگر توزیع به صورت نامتوازن انجام میگیره. یعنی اگر توزیع با همون الگویی انجام میگرفت که 45 سال پیش انجام میگیرد، در این صورت سهم هر کسی به طور موازی کاهش کرده بود، برای اینکه تولید ملی ما پا به پای افزایش جمعیت افزوده نشده. ولی چون توزیع به صورت بسیار نامتوازن انجام میگیره، در ایران یک اقلیت چند صد هزار خانوار وجود دارند. اینا درآمدهای بسیار بسیار کلان دارند. یعنی صحبت اینها صحبت صدها و هزاران میلیارد درآمدها و ثروتهاشون که بسیار بسیار بالاتره. در کنار این اکثریت مطلق مردم هستند، در حدود 60 تا 70 درصد مردم، که اگر بخوان سر به سر بکنن با هزینه ها، این هزینه ها مدام در حال افزایش و قدرت خرید اینها در حال کاهشه، به طوری که هر روز یک قلم دو قلم از کالاها از سفره اینا حذف میشه. در نتیجه مقوله اون عزیز ایرانی از صحبت از موبایل و لپتاپ و از این حرفا کردن، اینا طبیعی است، اینا مواردی که برای جوان ها
به ویژه برای جوانها مسئله از جز ضروریت های زندگی امروزیه، مستقیما هم به دلار مربوطه. ولی در مجموع افزایش درآمد، شما کافی است به نرخ های رسمی دستمزد، تعیین دستمزد نگاه کنید که امسال در بهترین شکل به 17 میلیون تومان افزایش پیدا میکنه، در حالی که دستگاه های کارگری 27 میلیون تومان رو خط فقر تعیین میکنند. یعنی عملا با همین ارقام رسمی تصویب میشود که مردم باید 10-20-30% زیر خط فقر زندگی بکنند. در نتیجه اکثریت مردم ایران که حدود 60-70% رو طبق ارقام بودجه، ارقامی که برای یارانه ها گفته می شود، اینها در خط فرق و زیر خط اون قرار می گرن. با این وضعیت که پیش میره، مسئله این است که چون نظام تصمیم گیری کلان مملکت که در حدود بیت رهبری انجام می گیره، اینها اونها معمولا به منافع ملی کشور توجه ندارن، دنبال هدفهای ویژه خودشون هستن و در اینجا قطعا اقتصاد یکی از اهداف اونها نیست. اصولا جمهوری اسلامی هیچ وقت نقطه قدرتش نقطه اقتصاد ملی نبوده، وانگهی در هزینه های خودشون سهم ماجراجویی ها همیشه غلبه می کند به سهمی که باید برای مردم اختصاص داده بشه. آمار رسمی صحبت از این می کند که ما حدود 20 میلیون نفر حاشیه نشین داریم، یعنی اینا از مسکن محرومند. حدود 10 میلیون نفر در سن مدرسه از مدرسه رفتن محرومند. کشور داره بدل می شود به کشور واقعا هرمان زده. من نظیر این فقرها رو در کشورهای بغیر وقتی مشاهده می کردم هیچ وقت باورم نمی شد که چنین بعضی ممکن است در ایران ما اتفاق بیفتد. و امروز متاسفانه چنین است. یعنی با جمهوری اسلامی معیشت مردم در معرض خطر، درآمدهای اکثریت مردم در حال نزول و افت و هزینه ها در حال افزایشه. علتش هم اینه که سیاستگذاری جمهوری اسلامی اصولا تا کنون معلوم نشده بعد 45 سال ما چرا میخواییم اسرائیل رو نابود کنیم، ما چرا میخواییم با آمریکا و اروپا و ژاپن و کشورهای متمدن بجنگیم، از کجا بند ناف ما با روس ها و چینی ها گره خورده، چرا متحدان ما فقیرترین و مستبدترین کشورهای جهانن و با تمام کشورهای متمدن گرفتاری داریم. در نتیجه با این سیاست های کردن، با این حرکت، با این دنده‌ای که جلو میریم به سوی فقر بیشتر و مصیبت بیشتر برای کشور داریم حرکت میکنیم. شهرام، فاجعه رو دکتر منصور توضیح دادن در مورد اقتصاد. تو همین هیروبیر بهرام ایرانی فرمانده نیروی دریایی ارتش میگوید من به فرمانده های اسرائیلی گفتم شات آپ و انقدر قبی گفتم که خودم هم خشمگین شدم. این ادعاها رو، این بلوف ها رو با این فاجعه ای که تشریح شد چطور مقایسه میکنید؟ شهرام ایرانی درست عرض کنم خدمت شما، این آقا بیشتر فکر کنم میشینه فیلم نگاه میکنه تا معادلات دریایی و بین المللی رو بدونه. اقتدار این نیست که تو پشت میکروفون یاد پشت اون بی سیمت برگردی به کسی که ازت اسمت و مشخصاتت و طبق قوانین بین الملل میخواد بگی شات آپ. اقتدار اونی بود که اومدن اسم اروندرود رو بکنن شط العرب، سوار کشتی شدن رفتن توی اروندرود و کل ارتش ایران آماده باش بود، جرأت نکردن یک گلوله به سمت ارتش ایران شلیک کنن و حتی بتونن پرچم ایران اهانت بکنن. اون اقتدار بود. اقتدار اون بود که به خاطر دوستیش با انور سادات، اسرائیل که هیچی، کل دنیا جرأت نداشت چشم چپ به مصر نگاه کنه. اقتدار اون بود که تنها نیروی ارتش ایران بود که خارج از خانه عملیات انجام داده بود و موفق و پیروز اومده بود. این شوهای نمایشی که میدن اقتدار نیست. اقتدار از سال 1352 در دریاهای خلیج فارس ایران و دریای عمان بود که هیچ نیروی خارجی حق نداشت اونجا حضور نظامی داشته باشه و برای کنترل خلیج فارس. بدونید چی دارم بهت میگم؟ آمریکا و انگلیس حق نداشتن اونجا کشتی داشته باشن. این شوهایی که راه میندازن، اون یکی میاد پشت میکروفون میگه که
ما اسرائیل رو نابود میکنیم، اون یکی میاد میگه من پشت میکروفون با این گفتم شاتاب، اون یکی میاد مردم ایران رو میکشه و اسمش رو میذاره نمیدونم اقتدار. اینا اقتدار نیست، اقتدار ما رو اون زمانی بود که ما به ازای هر یه دونه تانک عراقی یه کبرا داشتیم در هوا نیروز ارتش. بعدا راجع به این اقتدارا بیشتر صحبت می‌کنیم. ببخشید وقتتون رو گرفتم، ببخشید دکتر. ممنون از هر دو مهمان، ممنون از اینکه اطلاعات خودتون رو در اختیار ما گذاشتید و همینطور با تشکر از آقای شهرتی که برنامه رو هدایت کردن. تا برنامه بعد بدید. تو امثال تو رو مختوم می‌کردن صدا، تو تصویر ما رو به خاطر بسپار، ما نیز تصویر چطور تو رو به خاطر داریم. مردم، من و همرزبانم در ارتش تا آخرین نفس در راستای احقاق حقمان در کنار شما ایستاده ایم. مسئله اول و آخر عدالت آزادی میهن است. ما زندگی